سلام خدمت همراهان و دوستان خوب کانال غزل دیزاین. دوست من، میخوای این توربان خوشگل را خودت بدوزی؟ کافیه 40 سانتی متر پارچه عرض 90 داشته باشی و این ویدیو آموزشی را هم تا انتها تماشا کنی که نکات ریز و کاربردی دوخت این توربان زیبا را یاد بگیری و خیلی راحت آن را برای خودت بدوزی. برای اینکه دید بهتری از تهیه الگوی این توربان داشته باشی، من اون رو روی کاغذ ابتدا طراحی میکنم، ولی شما میتونین همین کار رو مستقیما روی پارچه انجام بدین. کاغذ رو دولا کردم به بلندی 35 سانتی متر و به عرض 30 تا 32 سانتی متر که موقعی که باز میکنین این اندازه حدود 60 تا 64 سانتی متر در میاد که این اندازه دقیقاً دور سره. شما کلاه رو چجوری سرتون میذارین، دور سرتون رو اینجوری اندازه بگیرین. حالا همین اندازه 35 سانتی متری که برای قد بلندی و کلاه در نظر گرفتم را از این گوشه دولای بسته ادامه بدین و علامت گذاری بکنین و این هلال رو به دست بیارین. حالا این قسمت از هلال رو قیچی بکنین. هلال رو تقسیم بر 3 بکنین. 1/3 که روی دولای باز قرار گرفته رو در نظر بگیرین. روی این قسمت 3 سانتی متر داخل رفته و هلال را دوباره به این شکلی که الان من رسم کردم رسم بکنید. این قسمت رو دور ریز کنید. این رو روی پارچه من گذاشتم. گفتم که شما میتونید مستقیما این کار رو خودتون همینجوری روی پارچه انجام بدین و الگو لازم نیست. خب چون پارچه من پولکی بود، قسمتی که به داخل برمیگرده رو از یه پارچه نرم و لطیفتری انتخاب کردم و بهش دوخت میزنم. اما اگه پارچه شما پولکی نبود و همچین مشکلی رو نداشتین، همین اضافه رو براش از قبل بذارین. لازم نیست جداگانه روش دوخت بزنین. اندازه‌ای که میخوام برگردانم داخل کلاه برای من حدود 8 تا 10 سانتی متری. 3 تا 4 سانتی متر هم برگرده هیچ اشکالی نداره. میتونین از زانفیکس استفاده بکنین برای اینکه راحت برگرده و مشکلی نداشته باشه. اگر هم خواستین پهنای بیشتری داشته باشه، بازم این دیگه سلیقه خودتون. مخصوصا اگه پارچتون لطیف بود، این قسمت پهنای بیشتری داشته باشه بهتره. حالا من اینو میذارم زیر چرخ و یه دوختی میزنم. دوخت بعدی را دوباره روش میزنم. پولکی رو برمیگردانم روی قسمتی که حالت آستری داره و یه دوختی روی اضافه دوختش میزنم که موقعی که برمیگردانم حالت تمیزتر و بهتری، کیفیت بهتری داشته باشه دوختم. حالا دو طرف این بروش رو باید به هم وصل بکنیم که دور سر به دست بیاد. از این گوشه پارچه‌ای که قبلا بهش اضافه کردم شروع میکنم و تا روی 3 سانتی متری که قیچی کردیم، دور ریز کردیم، ادامه میدم. این قسمت همان جایی که پاپیون رو بهش وصل میکنیم. حالا این اضافه رو برمیگردانم. میتونین از زانفیکس برای این قسمت هم استفاده بکنین که سر جای خودش تکان نخوره. حالا من سنجاق میزنم. میتونین بعداً یا بست بزنین یا از زانفیکس استفاده بکنین. دیگه این سلیقه خودتون. به هر حال باید طوری باشه که این اضافه دوخت سر جای خودش قشنگ قرار بگیره و مشکلی نداشته باشید با این اضافه دوخت.
این 3 سانتیمتری که برش زدیم گفتم که روی پیشانیتون قرار میگیره. کل فضای دور کلاه رو سردوز میکنم که تمیزدوزی و بدون مشکل باشه، چون میخوایم این قسمت رو با دست کوک بزنیم و چینهای ریزی ازش در بیاریم. به خاطر این من اینو سردوز کردم که کار تمیز باشه. خب از 3 سانتیمتر به بعد هلال رو باید با دست کوک بزنیم، چون نمیخوایم خیلی ریز باشه پیلی هایی که اینجا قرار میگیره، نه خیلی ریز باشه نه درشت باشه. اینو با دست کوک بکنین بهتره. اینو با دست دور تا میرسه 3 سانتیمتر بعدی اینو کوک بزنیم. ببینین تا دوباره میرسم به 3 سانتیمتر بعدی. حالا این کوک ها رو طوری مرتب و منظم بکنی که اندازش حدود 5 تا 6 سانتیمتر در بیاد، چون این 6 سانتیمتری که ما قبلا جدا کردیم رو میخوایم به این قسمتی که الان چین خورد وصل بکنیم. این همون قسمتی که روی پیشانی قرار میگیره و ما میخوایم پاپیون رو روی این بذاریم. ببینین این چین ها به اونجا وصل میشه. چین ها رو مرتب و منظم بکنید و به اندازه همون 6 سانتیمتر قبلی مرتب بچینین. الان من اینو سنجاق زدم و چون میخوام چین های خیلی مرتبی اینجا داشته باشم روی این 6 سانتیمتر، با دست ابتدایی کوک میزنم که چین ها بعداً زیر چرخ لیز نخوره و مرتب و منظم باشه. بعد اینو میذارم زیر چرخ. این قسمت 6 سانتیمتری رو که گذاشتیم زیر چرخ، وسطش به اندازه 1 سانتیمتر باید باز باشه، چون بعداً پاپیون رو از اینجا رد میکنیم. ببینین الان من 3 سانتیمترشو 2.5 سانتیمترشو دوخت میزنم، 1 سانتیمتر فاصله میدم، 2.5 سانتیمتر باقی ماندرم دوخت میزنم که 6 سانتیمتر تکمیل بشه. اینم دوخت بعدی. حالا کلاه تقریباً آماده شد. ببینین خط دوخت، ببینین این خط دوختیه که ما به هم وصل کردیم. اینم اون قسمتیه که گفتم 1 سانتیمترش دوخت نمیزنم، اونم اون 1 سانتیمتریه که دوخت نزدیم. حالا این فضایی که الان ما اینجا داریم باید با 3 تا پیلی طوری جمع کنیم که اندازه حدود 1.5 تا 2 سانتیمترش باقی بمونه. ببینید 1 پیلی میزنم، اونو کوک میکنم درست روی خط دوخته. این دقت کنین اون خطی که ما به هم دوخت زدیم رو، این کار رو من این پیلی رو درست روی اون خط انجام میدم. یه پیلی دیگه اینم کوک میزنم. پیلی ها رو زیر هم قرار بدیم که زیاد پهنا نداشته باشه، حد اکثر 2 تا 2.5 حد اکثر پهنا داشته باشه. یه پیلی دیگه هم که بزنم دیگه جمع جور شد و دقیقاً روی اون 1 سانتیمتری که جا گذاشتم این پیلی ها قرار گرفت. ببینین رو به بالا هم پیلی ها را زدم، یعنی رو به طرف تاج سر. حالا پیلی ها را قشنگ محکم میکنم سر جای خودش و کلاه تکمیل شد. از این فاصله 1 سانتیمتری که ما باز گذاشتیم، پاپیون یا هر
طرحی که خواستین، هر چیزی که خواستین رد بکنین، از اینجا میتونین رد بکنین. که من از یه پاپیون استفاده میکنم، قبلا آماده کردم اینو، رد میکنم، فقط گره میزنم. حالا دیگه شما خواستین پاپیون رو دوخت بزنین، هر کاری که خودتون خواستین روش انجام بدین، سلیقه خودتون. من اینو روش رد میکنم و یه گرهی میزنم. از یه رنگ دیگه هم برای پاپیون دوباره استفاده میکنم و اونو یک بار دیگه درست کردن این پاپیونشو براتون انجام میدم که شما دید بهتری از این کار داشته باشین. اینم پاپیون با رنگ دیگه. شما میتونین با لباستون اینو ست کنین، چون این حالت متحرک داره، میتونین عوضش کنین.